توی این ویدیو درباره موارد مثبت کاذب و منفی کاذب شدن تست‌های کرونا صحبت میکنم. در حال حاضر مهمترین تست شناسایی ویروس تست PCR هست که برای شناسایی مستقیم وجود آنتیژن ویروس انجام میشه. این آزمایش با تشخیص آرنای ویروس تایید میکنه که شما مبتلا به ویروس شدین یا نه. در این تست پزشک با استفاده از یک گوش پاک‌کن استریل شده نمونه ای از مخاط حلق یا بینی شما رو برمی‌دارد و برای انجام آزمایش به آزمایشگاه میفرسته. روش دیگه تست سرولوژی آنتیبادی هست. برخلاف آزمایش PCR که از سواب برای تشخیص ویروس استفاده میکنن، تست آنتیبادی با نمونه‌گیری از خون افراد انجام میشه. آنتیبادی ها بعد از 1 یا 2 هفته بعد از ابتلا به ویروس در بدن تولید میشن و در این زمان ویروس از بدن پاک میشه، اما همچنان آنتیبادی در خون افراد باقی میمونه. در مورد ویروس کووید 19 هنوز زمان مشخصی از مدت باقی ماندن آنتیبادی در خون گزارش نشد. یه روش دیگه کشت ویروس هست که به دلیل زمان بر بودن و هزینه و مشکلات تکنیکی در شرایط عادی انجام نمیشه مگر در شرایط تحقیقاتی. بهترین زمان برای انجام تست PCR 1 تا 7 روز پس از شروع علائم یا در معرض تماس بودن هست که احتمال مثبت شدن این تست در این زمان 60 تا 70% هست و بعداً احتمال مثبت شدن کمتر میشه. روش کار به این صورت هست که اگر تست منفی شد ولی پزشک کماکان مشکوک باشه، ظرف 24 تا 48 ساعت بعد مجددا نمونه دیگه‌ای گرفته میشه. اگر منفی شد و همچنان پزشک مشکوک باشه، از تست‌های آنتیبادی استفاده می‌کنند که زمان ظهور اینها نسبت به PCR بیشتر هست. به این ترتیب که IgM بین روزهای 7 تا 11 و IgG بعد از روز 14 مثبت میشه. ولی اگر تست PCR مثبت شد، باید یه بار دیگه نمونه گرفته بشه تا مشخص بشه نوع دقیق ویروس چی هست. آیا سارس یا مرس هست یا همین ویروس جدید خانواده کرونا ویروسه که اسمشو گذاشتن کووید 19. یه نکته در مورد تست PCR اینه که حساسیت این تست بالا هست و میتونه حتی بقایای مرده و غیر فعال ویروس رو هم شناسایی کنه و این چیز خوبی نیست. چون اولا باعث آمار اشتباه میشه و دوم که بی جهت باعث قرنطینه شدن بیمار میشه. و برای جلوگیری از این اشتباهات اولا زمان نمونه گیری خیلی مهمه، دوم که قضاوت در مورد این مسئله به عهده پزشک معالج هست که تشخیص بده شما در حال حاضر مبتلا به بیماری فعال کرونا ویروس هستین یا نه. البته آمار رسمی در مورد احتمال مثبت کاذب شدن نداریم. فقط در یک مطالعه که در انگلستان انجام شده گزارش کردن از هر 1000 فردی که آزمایشگاه گزارش PCR مثبت داده ممکنه 8 تا 40 نفر اونها مثبت کاذب بشن. توجه کنید، از هر 1000 نفر 8 تا 40 نفر. حالا خودتون به درصد حساب کنید. یه دلیل دیگه مثبت کاذب شدن خطای آزمایشگاهی هم میتونه باشه. از نظر منفی کاذب شدن تست PCR کرونا گزارش شده تا 30% منفی شده ها ممکنه در اصل مثبت بودن و به دلایل مختلفی تستشون منفی گزارش شده که میتونه در مراحل مختلف این خطا رخ داده باشه. مثل اینکه کسی که نمونه رو میگیره تخصص لازم رو نداره، از سواب‌های غیر استانداردی استفاده شده، در زمان ارسال نمونه تا آزمایشگاه و نگهداری اون خطایی رخ داده و یا اینکه خود تست معتبر نباشه و کارایی لازم رو نداشته باشه. گزارش هم داریم مصرف سیگار و مواد مخدر میتونه این تست رو منفی کاذب کنه. باز هم تشخیص این مسئله با پزشک ناظر و تصمیم گیرنده است. یه مسئله دیگه این که اگر تست هموطنی منفی شد، دلیل نمیشه که اصول پیشگیری رو مثل بقیه رعایت نکنه و کماکان باید ماسک بزنه و فاصله اجتماعی رو رعایت کنه.